بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. بینندگان عزیز و محترم، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. همواره با مبحث حسادت در دین مبین اسلام در خدمتتان می باشم. در نشست گذشته مسائلی پیرامون حسد و گناه حسد و برای اینکه افرادی که دیگران را حسادت می کنند مرتکب گناه بزرگی می شوند و عنوان شد برای اینکه حسادت از خصال مؤمنان نیست بلکه از خصال کفار می باشد. شایسته و لایق نیست برای یک فرد مؤمن اینکه نسبت به برادر و خواهر مسلمان خودش حسادت داشته باشد. در نهایت نشست گذشته به اینجا رسیدیم بر این که به این آیه کریمه قرآن کریم اشاره داشتیم و اشاره شد بر این که الله واحد عز و جل در قرآن کریم می‌فرمایند ود كثير من اهل الكتاب لو يردونكم من بعد ایمانكم كفارا حسدا من عند انفسهم. توجه بفرمایید، با توجه به این آیه کریمه قرآن کریم این است بر این که الله واحد عز و جل برای امت اسلام، برای پیروان محمد مصطفی علیه الصلاة و السلام میفرمایند بر این که حسادت از خصال شما پیروان محمد علیه الصلاة و السلام نیست. پیغامی است در این آیه بر این که آفریدگارمان میفرمایند ای بندگان مؤمن من، حسادت کردن از خصال کفار می باشد نه از خصال شما مؤمنان. این کفار هستند، این یهودیان هستند که نسبت به شما حسادت دارند بر این که ایمان آوردید، از جمله مؤمنان هستید. اونها آرزو میکنند و دوست دارند و تلاش میکنند که شما بازگردید و از جمله کافران شوید. توجه فرمایید، لو یردونکم من بعد ایمانکم کفارا. چرا میخواهند که شما را در واقع مرتد شوید؟ میخواهند که ایمان از شما سلب شود، میخواهند که ایمان به الله و رسولش نداشته باشید. حسادت. پس توجه بفرمایید، حسادت یک امر مهمی است که از خصال یهودیان می باشد و اینجاست که در واقع به این نتیجه می رسیم بر این که الله واحد عز و جل بندگان مؤمن خودش را راهنمایی و ارشاد می فرمایند بر این که مبادا از جمله حسد کنندگان باشید و مبادا خودتان را به این صفت زشت و قبیح آلوده کنید. و ضمن این آیه کریمه قرآن کریم و آیات دیگری که داریم باز هم ببینیم که پیامبرمان علیه الصلاة و السلام چی میفرمایند. در یک روایت صحیح میفرمایند لا تباغضوا. این یک نوع در واقع راهنمایی و ارشاد نبوی است، هدی نبوی است برای پیروان خودش. پیامبر ما علیه الصلاة و السلام در واقع پیروان خودش را به زیبایی ها دعوت می کند، اونها را راهنمایی و ارشاد می کند که ای پیروان من، این کارها را انجام دهید تا رستگار شوید، این کارها را انجام دهید تا اینکه ایمانتان افزایش یابد. اینجاست که در این روایت پیروان خودش علیه الصلاة و السلام به یک سری مسائلی در واقع دعوت میکند و از یک سری مسائلی چه نهی میکند. میفرمایند که لا تباغضوا، یعنی نسبت به یکدیگر خشم و کینه نداشته باشید. این فرمایش نبوی است
پیامبر ما علیه السلام در واقع با این فرمایشات زیبایی که دارند دوست دارند که همه پیروان خودش جز زیبایی ها در پرونده اعمالشان ثبت و ضبط نشود و دوست دارد که پیروان خودش همه به طور عموم و به طور کلی چه خوشبخت و رستگار شوند. لا تباغضوا، یعنی این که به یک دیگر نسبت به یک دیگر خشم و کینه نداشته باشید. خب خشم و کینه داشته باشید یعنی مفهوم مخالفین این که با یک دیگر چه مهربان باشید. به جای این که خشم و کینه نسبت به دیگران داشته باشید در واقع دیگران را دوست بدارید. بعد می‌فرمایند لا تباغضوا ولا تحاسدوا. توجه فرمایید نهی است از جانب پیامبرمان علیه السلام که نسبت به یک دیگر حسادت نداشته باشید. اگر یکی از شما در واقع نعمتی بر دیگری مشاهده کرد، اگر در واقع یکی از شما مشاهده کرد که دیگران از نعمتهایی برخوردارند، موفقیتهایی کسب کردند، اینجاست که شما نسبت به اونها حسادت نکنید. لا تحاسدوا. بالعکس این که در واقع برای دیگران با این موفقیت‌هایی که کسب کردند دعا کنید. پس اینجاست که پیامبر ما علیه السلام می‌فرمایند که نسبت به یک دیگر خشم و کینه داشته باشید، حسادت نداشته باشید. و در نهایت این روایت چقدر جالب می‌فرمایند و توصیه می‌کنند که وکونوا عباد الله اخوانا. چقدر جالب، وکونوا عباد الله اخوانا، یعنی اینکه درست است که شما در واقع از قبیله‌های مختلفی می باشید، از زبان‌های مختلفی برخوردارید، به لهجه‌های مختلفی سخن میگویید، از کشورهای مختلفی که هستید، ولی یک امر مهمی شما را جمع می کند. انما المؤمنون اخوه. مؤمنان در هر جای این گیتی که باشند، در هر جای این دنیای پهناور که باشند، یک امر واحدی اونها را در کنار یک دیگر جمع می کنند، برادر و خواهر یک دیگر می باشند. انما المؤمنون اخوه. یعنی چه؟ یعنی اینکه مؤمنان برادر یک دیگرند، برادر و خواهر یک دیگر می باشند و اینجاست که برای پیشرفت یک دیگر بایستی دعا کنند، نسبت به یک دیگر اظهار همدردی کنند. اگر یک فرد مؤمنی برادر و خواهر مؤمن خودش را در این گوشه و کنار جهان مشاهده کند که در واقع از مشکلاتی رنج میبرد، اینجاست که به سراغ او بشتابد. چه کار کند؟ چه کارهایی میتواند که به کمک او برود؟ حداقل این است که در واقع حداقل ایمان این است که دعا کردن در حق برادر مؤمن خود می باشد. پس اینجاست که به عنوان مثال زمانی که یک فرد مؤمن مشاهده می کند در فلان کشور در اونجا زلزله آمده است و یا اینکه در اونجا سیل آمده است، خب این برادر مؤمن و یا خواهر مؤمن چه کارهایی می توانند؟ اگر در واقع به لحاظ مادی و غیره نمی توانند کمکی داشته باشند، امدادی داشته باشند، خب الان یا اینکه ضعف مادی و یا به لحاظ مسافت دور باشد، اینجاست که همان دعا کافی است و دعای یک مسلمان برای مسلمان دیگری به فضل الله واحد عز وجل استجابت می شود. پس پیامبرمان علیه السلام می‌فرمایند وکونوا عباد الله اخوانا. یعنی چه؟ آیه میگوید انما المؤمنون اخوه و پیامبر ما علیه السلام تأکید بر این آیه می‌فرمایند وکونوا عباد الله اخوانا، برادروار خواهروار زندگی کنید و خیرخواه یک دیگر باشید. خب
پیغام این فرمایش نبوی علیه السلام این است که مبادا که یک فرد مسلمان نسبت به مسلمان دیگری حسادتی داشته باشد. یعنی نسبت به یکدیگر حسودی نکنید، نسبت به یکدیگر حسادت نداشته باشید، بلکه برای یک دیگر دعا کنید. و در این مورد هدی نبوی علیه السلام و راهنمایی و ارشاد نبوی علیه السلام بسیار فراوان می باشد. در یک روایت صحیح آمده است که زمانی که یک فرد مؤمنی در واقع به غیب، یعنی این که برای یک برادر مؤمن دیگرش دعا کند، در حق او دو دستش بالا ببرد و مشغول دعا و راز و نیاز شود و موفقیت او بخواهد و برای سلامتی او دعا کند و برای خوشبختی او دعا کند، الله واحد عز و جل این دعا را استجابت می کند. پس اینجاست که این در واقع اعمال، در نتیجه این اعمال زیبا هم ایمان این فرد مؤمن افزایش می‌یابد و هم به لحاظ روحی روانی راحت می شود. الا بذکر الله تطمئن القلوب. و هم این است که در واقع از حسادت کردن دیگران به دور می باشد و خودش به این خصیصه بسیار زشت و ناپاک چه آلوده نمی کند. توجه بفرمایید که عرض شد در نشست گذشته برای اینکه حسد به این معناست، برای اینکه یک فرد مؤمنی بیاید و آرزوی زوال نعمت از دیگران داشته باشد. این معنای مختصری برای حسد. زمانی که یک فردی دیگران را بر نعمتهایی ببیند، خب اینجاست که به خودش آزار و اذیت میرساند و در نتیجه بیماردلی و ضعف ایمانی اینجاست که آرزو میکند که این نعمت از فلانی سلب شود. خب این در واقع امر بسیار زشتی است. الان این فرد حاسد نمیداند، برای اینکه با این اقدامش در واقع خودش را دچار عذاب کرده و نمیداند که این عمل خشم و غضب الله واحد عز و جل هم همراه دارد. پس شخص حاسد در واقع هیچ سودی نمیبرد جز این که به خودش آزار و اذیتی میرساند. به یک سری از آیات کریمه قرآن کریم در این مورد اشاره داشته باشیم. توجه بفرمایید که الله واحد عز و جل در مورد حسادت ابلیس و اینکه چگونه این ابلیس در واقع در نتیجه حسد کردنش نسبت به بنی آدم در نهایت از بهشت رانده شد. توجه بفرمایید، الله واحد عز و جل ابلیس را به این در واقع امر کرد، دستور داد که برای آدم چه سر تعظیم فرود آورد، سجده کند. خب این سجود در واقع تعظیم نیست، سجود عبادت نیست، چرا که سجده عبادت و تعظیم فقط و فقط برای الله واحد عز و جل می باشد. اما این بنا به فرموده الله واحد عز و جل این یک نوع تکریمی است که ابلیس به این مأمور شد اما نافرمانی کرد. الله واحد عز و جل در آیه 11 و 12 سوره اعراف چنین می‌فرمایند که ولقد خلقناکم ثم صورناکم. الله واحد عز و جل در این آیه می‌فرمایند ولقد خلقناکم ثم صورناکم، یعنی اینکه بعد از آفرینش شما، بعد ثم قلنا للملائکه اسجدوا لآدم فسجدوا، سپس به فرشتگان دستور دادیم که اسجدوا لآدم فسجدوا، این که برای آدم چه سجده کنید. همه در واقع فرمانبری کردن، سجده کردن الا ابلیس. الله واحد عز و جل می‌فرمایند که ثم قلنا للملائکه اسجدوا لآدم فسجدوا الا ابلیس لم یکن من الساجدین.
همه در واقع تابع اوامر الله واحد عز و جل شدند و سجده کردند به استثنای ابلیس. ابلیس در واقع سجده نکرد. حال چرا سجده نکرد؟ لم یکن من الساجدین. چرا سجده نکرد؟ از روی حسادت است و از روی تکبر و غرور می باشد. زمانی که الله واحد عز و جل از او سوال می کند که خب سبب سرپیچی شما چی می باشد؟ چرا سجده نکردین؟ قال ما منعك الا تسجد اذ امرتك. چه چیزی مانع شد که زمانی که من به تو دستور دادم که سجده کنی همه به سجده رفتن الا تو، به استثنای تو، چرا به سجده نرفتی؟ قال ما منعك الا تسجد اذ امرتك. بعد ابلیس چه گفت؟ قال انا خیر منه خلقتنی من نار و خلقته من طین. اینجاست که ابلیس از روی کبر و غروری که داشت و از روی در واقع حسادتی که داشت نسبت به آدم گفت که من از او بهترم، خلقت من از آتش می باشد، خلقت انسان، خلقت این آدم از گل می باشد. خب اینجاست که در نتیجه این کبر و غرور و در نتیجه حسادت در واقع سجده نکرد. اما در نتیجه چه شد؟ از بهشت رانده شد. الله واحد عز و جل بعد می‌فرمایند قال فاهبط منها فما يكون لك ان تتكبر فيها فاخرج انك من الصاغرين. پس اینجاست که در نتیجه این حسادت و کبر و غرور ابلیس از بهشت رانده شد. پس اینجاست که بدانیم که الله واحد عز و جل در واقع ابلیس را از بهشت در نتیجه این اعمال زشتش چه از بهشت راندند و در نهایت در واقع ابلیس زمانی که رانده شد به این سبب قسم خورد، قسم یاد کرد که الان هر آینه که من در واقع در کمین می باشم برای این انسان. و اینجاست که این ابلیس وسوسه می کند برای این فرد مؤمن که حسادت نسبت به دیگران داشته باش. یکی از وسوسه های شیطان همین می باشد. پس اجازه بفرمایید با توجه به این که وقتمون هم در اینجا به پایان می رسد همین مبحث مهم به نشست آینده واگذار کنیم. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين و صلی الله علی سیدنا محمد و علی آله و صحبه و سلم.